Bonjour à tous, comment ça va? J'espère que vous allez bien et bienvenue sur une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va apprendre les accents français. Comment on utilise les accents et quelles lettres au-dessus de quelles voyelles on peut retrouver les accents. سلام همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس دیگه از زبان فرانسه از مجموعه درس‌های Learn and Enjoy با من سحر خوش اومدید. در درس امروز میخوایم به کاربردها و موارد استفاده از اکسان‌ها در زبان فرانسه بپردازیم که حتما دیدید. خب این علامت‌هایی که روی حروف میذارن اصلا برای چی ازشون استفاده میکنیم، چه کاربردی دارن، روی کدوم حروف میان، کی باید از کدوم اکسان استفاده بشه. همه اینها بارها و بارها زبان آموزا از من پرسیدن توی اینستاگرام، توی کامنت ها و الان موقع اون هست که خوب این درس رو ببینید و استفاده از اکسان ها رو کامل یاد بگیرید. Mais d'abord, abonnez-vous vite ici et cliquez sur l'icône clochette pour nos dernières vidéos. On y va! Les accents en français. Comment fonctionnent les accents en français? Ici, on parle des accents qu'il y a au-dessus de certaines voyelles, notamment la lettre E. Les Français aussi souvent se posent cette question. Est-ce qu'il y a un accent à ce mot-là? En français, il y a trois types d'accents. Accent aigu, accent grave et accent circonflexe. خب، les accents en français, accent های فرانسه. اینجا ما منظورمون از اکسان همون اکسنت یا لهجه ای نیست که مثلا نور یا سود د فرانس مردم به اون لهجه صحبت میکنن. منظور از اکسان این علامت هایی هست که روی بعضی از وایل ها میبینید و به خصوص حرف ا. و این مسئله اکسان ممکنه براتون سوال بشه، کجا اکسان بذاریم، کی میان، از کجا بفهمیم این باشه یا این باشه یا این باشه. ولی اصلا ناراحت نباشید، خود فرانسوی ها هم تو این اکسان ها مشکل دارن و خیلی وقتا میپرسن تو بعضی کلمه که آیا تو این کلمه الان اکسان باید بذاریم، اکسان میخواد نمیخواد. پس این یک موضوعی هست که فقط برای شمایی که دارید یک زبان جدید یاد میگیرید مشکل ساز نیست و برای خود فرانسه زبان ها هم یه مقداری دشوار هست. ولی خب به مرور و با تمرین، تکرار، مطالعه، خوندن، دیدن، شنیدن حتما یاد میگیرید و این مسئله براتون جا میفته. و اما il y a trois types d'accents en français. سه نوع اکسان داریم در زبان فرانسه. accent aigu. accent aigu همطور که ببینید این علامتی هست که مورب هست به سمت راست، حالا میتونیم بگیم، و فقط روی حرف ا قرار میگیره. پس accent aigu ما فقط روی ا میبینیم، accent aigu. accent grave qu'on peut le retrouver sur les lettres ou les voyelles E, A et U. اکسان گراو جهتش برعکس نسبت به اکسان aigu و روی سه تا وایل O, A و U ممکنه که ببینیم. من کارکرد اینها رو براتون حتما الان توضیح میدم در این درس. و اکسان سیرکونفلکس c'est l'ami de français، دوست فرانسوی ها. البته این جمله ایدیوماتیک هست، فرانسوی ها اصلا اکسان سیرکونفلکس رو دوست ندارن و امروزه یه جاهایی هم میبینیم که توی اختوگراف، توی دیکته کم کم داره حذف میشه. یعنی ممکنه یه وقتی کلمه رو ببینید که مثلا روی ای اکسان سیرکونفلکس بوده ولی الان همون ای نقطه دار رو میذارن و به مرور یه جاهایی حتی حذفش میکنن. پس فرانسوی ها اصلا این اکسان رو دوست ندارن. On peut retrouver l'accent circonflexe au-dessus de n'importe quelle voyelle sur A, E, I, O et U. پس اکسان سیرکونفلکس رو روی هر 5 تا وایل ممکنه که ببینید. و اما بریم ببینیم که حالا هر کدوم از اینها چه فونکسیون و چه کاربردی دارن. Comme je vous ai déjà dit, on peut retrouver l'accent aigu sur E. Et ça donne un son E à la lettre E.
اکسانت ایگو رو همونطور که گفتیم روی حرف ا فقط میبینیم و اینجا یک تفاوت آوایی وجود داره. ما در حالت عادی اگر حرف ا بدون اکسان داشته باشیم میخونیمش ا، کم ژ، م، س، ت و حالا غیره، یا رگارد، کلمات دیگه از این دست. اما اگر اکسانت ایگو داشته باشیم روی ا، صداش عوض میشه. اینجا تفاوت آوایی داریم. On doit le lire ا. پس اکسانت ایگو چیکار میکنه؟ حرف ا رو صداش رو تبدیل میکنه به ا و میبینید دهن خیلی باز نمیشه برای این ا، دهن بسته است. ا کم ببه، الفان، تلفن، اتروژنیته. خب این کلمه رو براتون آوردم، کلمه جالبی بود و میبینید 5 تا اکسانت ایگو داریم توش. پس ببه، الفان، تلفن، اتروژنیته. اتروژنیته به معنی ناهمگونی و نابرابری هست. بقیه هم که میدونید ببه به معنی نوزاد. خب پس میبینید که صدا اینجا تغییر کرد. اکسان گراف. On peut retrouver ou on retrouve l'accent grave sur les lettres E, A et U. Pour le E, pour le A et U, on l'utilise souvent pour faire une différence écrite entre les plusieurs notions. Par exemple, on a a qui est le verbe avoir conjugué au troisième personne, conjugué à la troisième personne du singulier, et a avec accent grave qui est une préposition. Ou sans accent, ça veut dire on l'utilise pour différencier ou comparer, et ou avec un accent montre un lieu, nous donne un lieu. خب پس اکسان گراو که روی 3 تا حرف ا، ا و او هست، در مورد 2 تا حرف ا و او اول صحبت میکنیم. اگر روی ا یا او باشه تفاوت آوایی ایجاد نمیکنه. یعنی الان ما این رو میخونیم ا، اینم میخونیم ا. اما چه اتفاقی میفته اگر ما حرفی رو یا کلمه‌ای داشته باشیم که 2 تا معنی مختلف بده، جای مختلف استفاده بشه؟ برای اینکه این تفاوت رو قائل بشیم و این کلمه ها رو با هم قاطی نکنیم، اشتباه نکنیم، چیکار میکنیم؟ از اکسان استفاده میکنیم. خب a sans accent c'est le verbe avoir qui est conjugué à la troisième personne du singulier. a همونطور که میدونید اگر اکسان نداشته باشه چیه؟ فعل avoir هست به معنی داشتن. برای سوم شخص مفرد مثلا میگیم il a une voiture، او یک ماشین دارد. این حرف a میشه فعل داشتن. ولی a اگر اکسان داشته باشه c'est une préposition à la table مثلا à la porte. و برای او هم همینطور. در کلمه او مثلا او sans accent on l'utilise pour différencier ou comparer. خب تو تعریفش هم من او به کار بردم. این او یعنی یا، یعنی وقتی میخوایم بگیم این یا این، تفاوت بین 2 تا چیز قائل بشیم، یا کمپره بکنیم یعنی اونها رو با هم مقایسه بکنیم، از او استفاده میکنیم به معنی یا sans accent. اما اویی که اکسان داره چیه؟ لیو هست به معنی کجا یا جایی که. یادتونه در درس سوالا میپرسیدیم دو تو ویان، تو ویان دو، از کجا میای، اهل کجایی. اکسان داشت اون حرف او. Par contre, l'accent grave au-dessus de la lettre E, ça donne un son différent. Par exemple, on dit père, mère, chèvre, trait, prêt, progrès. خب برعکس این 2 تا ا و او که اکسان گراو روشون اگه بود تفاوت صدا، تفاوت آوا ایجاد نمی کرد،
اما اگر اکسان گرو روی او قرار بگیره تفاوت آوایی داریم، یعنی صدا تغییر میکنه. اولا صدای او تبدیل میشه به ا. خب ما اینجا که صدای ا داشتیم، چه فرقی این دوتا با هم دارن؟ خیلی متفاوتن. یکی از روش هایی که شما میتونید تشخیص بدید آیا کلمه اکسانت گو داره، یعنی روی او اکسانت گو بذارید یا اکسان گرو، گوش دادنه، که البته باید کمپرانسیون اوغلتون هم خوب باشه، یعنی حالا شنیداریتون هم خوب باشه، زیاد گوش داده باشید بتونید تشخیص بدید. ببینید اینجا میگیم ب ا، اینجا صدای ا داریم، دهن زیاد باز نمیشه، ولی اینجا صدای ا داریم، دهن بازتره. ا، پر، مر، شر، شور، تره، پره. خب حالا ممکنه براتون این سوال پیش بیاد که او اکسانت گو بذاریم او اکسان گرو بذاریم. اگه از روی آوا، از روی صدا نتونیم تشخیص بدیم، از کجا بفهمیم کدومو بذاریم؟ خیلی راحته. من حالا یه فرمولی رو در نظر گرفتم. فرانسوی ها میگن بیاین سیلابا رو جدا کنید. اون تعریف یه کمی پیچیده میشه. من اینطور میگم اگر بیایید، حالا باز همینجا سیلاب رو جدا میکنیم. به چه صورت؟ مثلا تو کلمه ب دو تا سیلاب دیگه، ب. وقتی سیلابمون آخرش باز باشه، یعنی چی؟ یعنی اینکه حرف صدادار باشه آخرش ب و کنسون نداشته باشیم، این سیلاب باز هست، اکسانت گو میذاریم. ب تلفن. اما در کلمه مثل پر، خب اولا که پر یه بخشه. خب و ما اگه بیایم مثلا اینو اینجوری جدا کنیم، ما نمیگیم پر میگیم. دو تا حالت اینجا ایجاد میشه. اولا که خود پر یه بخشه و آخرش صدای چی داریم میشنویم؟ صدای غ. یعنی اینجا سیلابمون بسته است، آخرین صدایی که به گوش میرسه یک کنسون هست، پس اکسان گرو میذاریم. اما یه روش دیگه که خود فرانسوی ها میگن هم این هست که اگر کلمه رو بیایم تقسیم کنیم یا همون به این ترتیب سیلاب رو جدا کنیم که بگیم پ ر و بعد بیایم ببینیم که خب ما که نمیخونیم پ ر، یعنی در واقع تو این قسمت بعدی که جدا کردیم یه او داریم که این او موه هست، خونده نمیشه. تو این حالت اکسان گرو میذاریم. این توضیح یه ذره زیادی سخت میکنتش، پیچیده میکنه. شما همینطور یاد بگیرید. اگه ته سیلابتون باز بود، خب مثل اینجا ب تلفن، حرف صدادار یعنی بود، اکسانت گو میذارید. اگر اکسان گو میذارید. اگر که سیلابتون بسته بود، یعنی ته سیلاب حرف کنسون داشتیم، بی صدا داشتیم، اکسان گرو میذاریم مثل همه اینا. مر، پر. خب حالا تو کلمات تره و پره شاید بپرسید، بگید اینا رو که میگیم تره، پره، اینا چی؟ معمولا کلماتی که آخرشون اس داره اکسان گرو میگیرن تو این حالت. دیگه اینو نمیگیم چون سیلاب بازه، اکسانت گو بذاریم. یه کلمه دیگه هم براتون همینجا بنویسم، کلمه پروگره. بازم میبینید آخرش رو داریم صدای ا میشنیم، پروگره، اما چون اس داره اکسان گو میذاریم. پس این تفاوت اینها. ولی خب راحت ترین کار زمانی که گوشتون عادت بکنه این هست که از روی صدا تشخیص بدید. ب یا پر، دهن بازتره، اون دهن بسته تره. خب بریم سراغ اکسان سیرکونفلکس. On peut utiliser l'accent circonflexe au-dessus de n'importe quelle voyelle française. A, E, I, O و U. اکسان سیرکونفلکس همونطور که گفتم براتون روی تمام وایل های فرانسه میتونید ببینیدش. و اما چه فونکسیونی داره؟ Dans quelques mots, ça peut être utilisé comme l'accent grave pour différencier des mots. Par exemple, du, qui est de là, qui est la forme contractée de là, de le, ou du avec accent circonflexe, qui est le verbe devoir. خب پس یک فونکسیونش چیه؟ اینه که تفاوت معنایی ایجاد میکنه. دو تا کلمه ای که در
جاهای مختلف کاربردهای متفاوت و معنی متفاوت دارن رو از همدیگه بینشون تمایز ایجاد میکنه، تفاوت ایجاد میکنه. دو sans accent مخفف در واقع شکل دو به اضافه لو هست، یعنی پرپوزیسیون و ارتیکل لو. اما دویی که اکسان داره میتونه پارتیسیپ پاسه ورب دووار باشه یا هست اصلا دیگه، یعنی قسمت سوم فعل دووار، باید، بایستن. Notre fonction, on peut l'utiliser également pour changer certains sons. Par exemple, le A dans le mot théâtre. théâtre. خب کلمه حرف ا در فرانسه ا صدای ا کوتاه داره، اما تو کلمه مثل تئاتر یکم این ا بلندتر هست، دهنمون بیشتر باز میشه. تئاتر. Et sur les autres lettres ou dans quelques autres mots, ça peut ça montre il y a une lettre qui est disparue. توی یه سری کلمات نشان دهنده یک حرفیه که از بین رفته. حالا یا در طول زمان، مثلا توی فرانسه قدیم وجود داشته از بین رفته، مثلا کلمه تت، لتت در فرانسه باستان بوده تست، این اسه به مرور حذف شده و شده تت با اکسان سیرکونفلکس. یا ممکنه که حالا کلمه از خود فرانسه هم شاید نباشه و باز یه حرفش حذف شده باشه، مثل اوپیتال آن انگله و نه هاسپیتال. تو انگلیسی ما هاسپیتال داریم، باز اینجا یه اسی بوده که حالا تو فرانسه ما میگیم اوپیتال و اون اس حذف شده، او اکسان سیرکونفلکس گرفته. یا لپت همون پاستا هست دیگه، پاستای ایتالیایی یا انگلیسی اگر اومده باشه، باز اینجا اسش حذف شده و اکسان سیرکونفلکس گرفته. پس این هم از کاربردهای اکسان سیرکونفلکس و همونطور که گفتم این رو خود فرانسوی هم خیلی دوست ندارن و کم کم دارن یه جورایی توی نگارش تغییر میدن و یه سری از کلماتی که قبلا شاید اکسان سیرکونفلکس داشتیم توش، ممکنه الان ببینید که اکسان سیرکونفلکس رو نمیذارن، یا خصوصا برای حرف ای اکسان سیرکونفلکس همون ای رو میذارن که نقطه داره. این هم از درس امروزمون. خب دوستای عزیز، درس امروز هم به پایان رسید. امیدوارم درس براتون مفید بوده باشه و از این به بعد بتونید راحت‌تر کلمات رو بنویسید یا بخونید و از این اکسان‌ها به درستی استفاده کنید. اما همینطور که در طول درس هم گفتم، خیلی از اینها به مرور زمان برای شما ملموس میشه و جا میفته. پس اصلا نگران نباشید، چون همونطور که گفتم خود فرانسه زبان ها هم با این موضوع مشکل دارن. پس اصلا چیز عجیبی نیست که براتون سخت به نظر برسه و به مرور حتما براتون آسون میشه. لطفاً فراموش نکنید که ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه دنبال کنید، کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید. منتظر لایک ها و کامنت های شما هستیم. Je vous souhaite une très bonne journée et je vous dis à la séance prochaine. Au revoir.